як моҳое ки хараҷоти зиндагии мо сол алишер олимов сокини шаҳри ҳисор чанд моҳ пеш замоне ки қурби 10 рубли русӣ 1.35 дирам буд бо 700,000 рубли коркардааш аз Русия ба Тоҷикистон баргашт. با امیدی که قربی روبل در برابر سامانی باز هم بالاتر می شود، آن زمان روبل هایش را به سامانی تبدیل نکرد. وقتی که ما کار میکردیم 700,000 گرفتیم آوردیم، در همون حالت کورس میانه بود ده 135 سامانی بود. حاضر 100 سامانی شده گیده. اون وقت مایده نکردیم پشیمان شدیم ده. حاضر زحمت کشیدن در روسیه، زحمت کشیدن، مهنت کردن، قریب فایدهش خیلی کم است. حالا چی حاضر پاتین قیمت شدگی، رجیستراسیون قیمت شدگی، کورس روبل پایان فرامدگی. علیشر اگر حالا 700,000 روبل خود را به سامانی تبدیل کند، نزدیک 25,000 سامانی زیان می‌بیند. پایین رفتن ارزش روبل در تاجیکستان به درآمد اکثر خانواده ها ضربه خواهد زد. البته اگر قرب روبل اگر پایان فروید، قین میشود. درآمد مردم تاجیک زندگی خیلی کم میشه. رئیس پیشین بانک ملی و سابق وزیر رشد اقتصاد تاجیکستان شریف رحیمزاده بر این است که پایین روی قربی روبل روسی نه تنها به درآمد خانواده های مهاجران، همچنین به رشد اقتصاد کشور نیز تأثیر منفی خواهد داشت. زیرا پس رفتن قرب پول، این پس رفتن تناسب مبلغ‌های پولی است که به تاجیکستان میگذرد. یعنی اگر مثلا در یک سال از فدراسیون روسیه به تاجیکستان 2 میلیارد دلار برگردد، 2 میلیارد دلار این تناسب پولی حجم معین پولی روسیه است و اگر قربش پایان رفت از 2 میلیارد کمتر می آید. از 2 میلیارد کمتر آمدن این کم شدن طلبات، حجم طلبات در جمهوری تاجیکستان است. کم شدن حجم طلبات باشد تاثیر می رساند به حجم عمومی استحصال، چون که چقدر طلبات کم شد همون قدر کارخانه‌ها مجبور میشن کمتر مال استحصال کنند. ممکن بعضی کارخانه‌ها مجبور میشن که جایهای کاری را کم کنند. یعنی تأثیری با واسطه است. به نظر شریف رحیمزاده بالا و پایین شدن قرب اسعار بعضاً به عامل‌های بیرونه و بعضاً از طرف خود حکومت‌ها با هدف تأثیر رساندن به کشورهای دیگر عمداً صورت می‌گیرد. از اول همین سال روبل روسی ارزش خود را نسبت به پول ملی 46 سامانی یا خود 32% از دست داده است. بانک ملی چنین روند را شرح نداده است و در برخی بانک‌های تجارتی نیز کاهش قرب روبل را در هفته‌های اخیر بدون شرح بیشتر تصدیق کردند.